بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با امید که موفق و مؤید و سرافراز باشید همیشه در زندگی. برنامه امروز ادب عبادت رو یا آداب عبادت رو آغاز میکنم. ما همچنین در مورد آداب صله رحم یعنی صحبت میکنیم و رسیدیم به ادب هشتم. از دیگر آداب صله رحم اینه که انسان اگر اقوام و خویشانی داره که محتاج هستند، صدقه و زکاتی اگر انسان داشته باشه از اونها شروع بکنه، از اقوام و خویشان خودش شروع بکنه و اول اونها رو بی‌نیاز بکنه، به اونها کمک بکنه، بعد به افرادی که غریبتر هستن و دورتر هستن. انس ابن مالک رضی الله عنه میفرماند که کان ابو طلحه اکثر انصاری بالمدینه مالا و ان احب امواله الیه بیرها و كانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. میگه ابو طلحه انصاری، انس میگه بیشترین انصار از نظر مال بودن، یعنی ثروتمند بود، زیاد مال داشت ابو طلحه انصاری. و بهترین مال ابو طلحه انصاری منطقه بود بهش میگن بیرها، یک بستانی بود، باغی بود، بیرها بهش میگفتن که مقابل مسجد بود. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم همیشه وارد اون باغ میشد و از آب اون می نوشید و آب بسیار گوارایی داشت. زمانی که این آیه لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جز 4، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، میگه هرگز لن تنالوا البر، نیکی به نیکی نخواهید رسید تا اینکه انفاق بود از اون چی که دوست دارید. ابو طلحه انصاری میگه بلند شد به سوی رسول خدا اومد و گفت ای رسول خدا، خداوند تبارک و تعالی در قرآن کریم میفرماند لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، به درجه بر و نیکی نخواهید رسید تا اینکه از اون چی که دوست دارید انفاق بکنید. ابو طلحه اومد و نزد رسول خدا گفت، فرمودن که بهترین مال من بیرها هستش و من انها صدقه لله تعالی، به خاطر خدا اینو بخشیدم در راه خدا و امید دارم که خوبی اون و پاداش اون از خداوند بگیرم. پس ای رسول خدا، هر طور که تو مناسب میبینی اون رو قرار بده، هر جا که مناسب است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم بخن ذلک مال الرابح، اصلی بخن یعنی کلمه ایست در عربی به کار میشه از چیزی، یعنی حالت خوشحالی، یعنی چیزی که یعنی واقعا ارزشمنده. فرمودند که آفرین، این مالی است که واقعا رابح است، یعنی سودآوره، سود میاره. ذالک مال الرابح، این مالی است که واقعا سودآوره. قد سمعت ما قلت فیها، من شنیدم اون چی که تو گفتی. و اینی ارى ان تجعلها فی الاقربین، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که من میبینم که اون رو در خویشاوندان خودت قرار بده. ابو طلحه گفت افعل یا رسول الله، همین کارو میکنم. فقسمها ابو طلحه فی اقاربه و بنی عمه، میگه ابو طلحه این بیرها رو تقسیم کرد بین اقوام خویشانش و بنی اعمامش، یعنی عموزاده هاش. و
در جای دیگری رسول خدا صلی الله علیه و سلم به شخصی فرمودند ابدأ بنفسك فتصدق عليها فإن فضل شيئا فلأهلك فإن فضل عن أهلك شيء فلذي قرابتك فإن فضل عن ذي قرابتك فهكذا و هكذا. شخصی اومد نزد رسول خدا و در مورد صدقه سوال کرد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم ابدأ بنفسك فتصدق، اول از خودت شروع کن. اگر چیزی اضاف شد فلأهلک، برای خانوادت. اگر فإن فضل عن اهلک شیء، اگر از خانوادت چیز زیاد شد برای خویشاوندانت. و اگر از خویشاوندانت زیاد شد برای افراد دیگر. و همینطور اول از نزدیکان خودت، از خودت شروع کن، نزدیکان خودت، خانواده خودت، فرزندان خودت، دیگه کم کم همینطوری تا اینکه دورتر میشه. پس انسان همیشه سعی بکنه که دستباز باشه، دلباز باشه، یعنی دلش باز باشه، یعنی دستباز باشه و صدقه از دستش خارج بشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد خویشاوندانی که خیلی بدطینت هستند و با انسان دشمنی دارند، اینا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگه بهترین صدقه در مورد ایناست، چون اینها واقعا یک نوع کینه و عداوت و دشمنی در دل میپرور. ممکنه اظهار نکنه ولی در دلش یعنی واقعا حاضره که خون تو هم بخوره، خونت هم بریزه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که انسان سعی بکنه به چنین خویشاوندانی که این گونه نسبت به انسان عداوت و دشمنی و کینه دارن، به اینها صدقه بده تا اینکه دل اینها نرم بشه، به دست بیاد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند افضل الصدقه الصدقه علی ذی الرحم الکاشه. ذی الرحم الکاشه میگه بهترین صدقه است که انسان به خویشاوندانی میده که بسیار یعنی دلسنگ هستند یا با انسان دشمنی دارند. پس انسان سعی بکنه که نسبت به اینها خوبی بکنه تا اینکه این عداوت و دشمنی از دل اونها در بیاد و باعث ایجاد محبت بشه و در اونها محبت و شعور به خوبی احیا بشه. فهمیدید؟ این انسانی که شما بهش خوبی میکنید یا کسی به شما خوبی میکنه، حالا هر چقدر این دشمنی بین شما زیاد باشه، کم کم خب این دل شما نرم میشه و این دشمنی به یک دوستی صمیمی ممکنه تبدیل بشه. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند تهادوا تحابوا، هدیه به هم دیگه بدید تا اینکه ایجاد محبت بشه. یعنی هدیه دادن باعث ایجاد محبت میشه. واقعا این گونه است. اگر انسان للهن و قلبا این کار انجام بده 100% این گونه میشه. شما به خاطر رضای خدا کار انجام بده، نگاه کن خداوند همه چی رو مرتب و درست میکنه. از دیگر آداب حالا یک مسئله دیگر یا حدیث دیگر است، ما اشاره بکنیم بعد میریم به ادب دیگر. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد صدقه دادن به خویشاوندان و اقوام و جماعت میفرمایند که چقدر عظیم است و چقدر اجر داره. میفرمایند الصدقه علی المسکین صدقه، میگه شما صدقه به انسان مسکین بدی یک صدقه هست. و هی علی ذی الرحم اثنتان، اما صدقه دادن به خویشاوند 2 تا هستش، 2 اجر داره. صدقه و صله، یکی صدقه است، دیگری صله رحم است.
یعنی انسان وقتی که به خویشاوند خودش کمک میکنه 2 اجر داره. وقتی شما به یک غریبه کمک میکنی 1 اجر داری به مسکین کمک میکنی. اما در مورد خویشاوند فرق میکنه، 2 اجر دارید. یکی اینکه دارید صدقه بهش میدید، دیگه صله رحم شما انجام میدید. از ادب دیگر یا آداب دیگر صله رحم اینه که انسان نسبت به اونها مخلص باشه، نیتش خالصانه باشه و ناصح باشه، اخلاص داشته باشه و امر به معروف بکنه نسبت به اونها و از کارهای بد اونها را باز بدارد. و این از بزرگترین آداب صله رحم است که انسان نسبت به خویشاوندان خودش این همه دلسوز باشه. شما وقتی که اونها را امر به معروف میکنید و نهی از منکر میکنید، خیلی دوستشون داری، نمیخوایی که اونها در مصیبت و گرفتاری واقع بشند. پس این بزرگترین حالت صله رحم است که انسان نسبت به اونها امر به معروف بکنه و نهی از منکر بکنه. البته این واجب هر انسان مسلمان است نسبت به همه مسلمان ها و اولاترین مردم به این امر خویشاوندان انسان خودش است و صله رحمش است. و خداوند در قرآن کریم از اوائل سوره هایی که بر رسول الله نازل شد فرمودن و انذر عشیرتک الاقربین، خویشاوندان نزدیکت رو انذار بده، از خویشاوندان نزدیکت شروع بکن دعوتت رو و به اونها انذار بده این چیزو. پس میبینیم امر به معروف و نهی از منکر در اقوام و خویشان خیلی مهمه. ما اگر ببینیم که یکی از اقوام یا خویشان خودمون کار خلاف شرعی رو انجام میده، باید امر به معروف بکنیم و نهی از منکر بکنیم، چون اجرش واقعا عظیمه. نه اینکه میبینیم منکری رو در بین اونها ولی سکوت میکنیم، این درست نیست. از دیگر آداب صله رحم اینه که انسان سعی بکنه که اذیت و آزار رو از اونها دور بکنه و اولاترین مردم اونها هستند که ما سعی کنیم اقوام و خویشان خودمون اونها رو از اذیت و آزارها، از بدیها به دور بداریم. هرچی که باعث اذیت و آزار اونها میشه سعی کنیم اون رو از بین ببریم. و البته اذیت و آزار نسبت به هیچ انسانی درست نیست و واجبه که هر انسانی مسلمان سعی بکنه که نسبت به دیگران خوبی بکنه و بدی نکنه. ولی قوم و خویش و جماعت اولاتر هستند و پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماند المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یده. میگه مسلمان واقعی چه کسی است؟ مسلمان واقعی کسی است که من سلم المسلمون من لسانی، که هر انسان مسلمانی از زبان و دست او در امان باشه، چون اذیت و آزار یا از زبان میرسه یا از دست میرسه دیگه. پس میگه المسلم یعنی مسلم واقعی، مسلمان واقعی کسی است که من سلم المسلمون من لسانی و یده، که مسلمانان دیگر از دست و زبان او در امان باشند. پس ما دقت باید بکنیم، هم زبان خود را باید بگیریم، هم حرکات خود را کنترل بکنیم. بیشتر اذیت و آزارها از زبان هست، از زبان بدتره تا از دست. و یک مثال عربی هست میگه که رب قول اشد من صول، چه بسا بعضی از گفتارها هست که از شلاق زدن هم بدتره. شلاق مثلا یکی به توی شلاقی میزنه، 1 ماه 2 ماه 3 ماه این اثرش از بین میره، یادت میره. ولی یک کسی یک حرفی بهت میزنه که این حرف
یک خدشه‌ای در دل تو به وجود میاره، یک خراشی در دل تو به وجود میاره که این خراش هرگز التیام پذیر نیست. تا آخر عمرت یادت، همیشه یادته که فلانی این چیزو به من گفت، فراموش نمی کنی. واقعا این مثال واقعا میگه که این مثال عربی رب قول، چه بسا گفتارهایی هست که اشد من صول، شدیدتر و سختتر است از شلاق. انسان باید زبانش رو کنترل بکنه و به همین خاطره که دین مبین اسلام پیامبر اکرم علیه السلام دستور داده که امسک علیک لسانک، لسان خود، زبان خودت رو کنترل کن، زبانت رو کنترل کن، چون زبان خیلی مهمه. وقتی که از زبان حرفی خارج شد دیگه نمیتونی اون رو کنترل بکنی، دیگه در رفته، خلاص تیری است که از کمان بیرون رفته، دیگه برو برگشت نداره و شما نمیتونی اون تیر رو برگردونی. پس قبل از اینکه این تیر رو بزنی و خارج کنی از دهانت، دقت کن چی داری میخوای بگی، باعث اذیت و آزار دیگری نشه این گفتاری که شما میخواید بگید یا این حرفی که شما میخواید بزنید. چه بسا بعضی از گفتارها شخصیت انسان رو نابود میکنه، زندگی انسان رو تباه میکنه، فتنه بسیار عظیمی داره به وجود میاد به وسیله همین یک کلام، یک زبان که حرفی ازش خارج میشه. و خداوند در قرآن کریم میگه والفتنة اشد، میفرماند والفتنة اشد من القتل، فتنه از کشتن هم بدتره. چه بسا فتنه هایی است که ممکنه یک شهر رو برباد میده یا یک کشور رو برباد میده به وسیله یک گفتار. پس ما باید دقت کنیم و اقوال و افعال خودمون رو کنترل بکنیم. از دیگر یا آخرین ادب از آداب صله رحم اینه که انسان باعث ایجاد خوشحالی اونها بشه و در دل اونها شادی ایجاد بکنه، حالا با دیدنی از اونها در مناسبات و هدیه دادن و هر چیز دیگری که باعث ایجاد خوشحالی قوم و خویش و جماعت میشه. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که همیشه خوشحال و خندان باشیم و هم خودمون و هم خانوادهمون و هم سایر مسلمانان. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.